آره کاملا درست میگه. همسر منم همچین نظری در موردش داره. بدون هیچ گونه مدرکی نمیتونیم بهش تهمت بزنیم. ولی چطور واقعیت رو بفهمیم؟ چون اگه واقعا همچین چیزی باشه پس عمو فیض‌الله کار اشتباهی کرده. آره اینجا محله آدمای نجیبه. دخترها عروسامون میخوان با همچین زنی در ارتباط باشن. چی شده داداش؟ همه چی خوبه؟ خدا کنه خوب باشه. میریم با عمو فیض‌الله حرف بزنیم. عنایت پیش حاج آقا هم میریم. ایشون هم میبریم. بریم منم باهاتون. نه جوونا تو این مسائل دخالت نمیکنن. من خودم با بزرگا میرم خونه‌شون. حتی خودم هم تا وقتی چیزی ثابت نشده هیچ حرفی نمیزنم. بالاخره عمو فیض‌الله همسن بابامه. امجد اگه بابای آدم همچین کاری کنه باید انگشتمای شهرش کرد دور تا دور شهر چرخون تا درس عبرتی برای بقیه شه. تو الان به فکر احترامی؟ چت شده پسر؟ بریم. داداش فیض مسئله اصلی همینه. ما هم اومدیم پیشت مطرح کردیم. حالا وظیفه تو اینه که اون شک و شبهه‌ای که توی دلمونه رو برامون یه جوری روشنش کنی. چطور روشن کنم؟ و این چطور وظیفه منه؟ شما هر جوری خواستین فکر کنین اون وقت من بیام به شما توضیح بدم. آدم‌ها تو زندگیشون یه سری روش‌ها دارن، اصول و قوانین دارن. در ضمن مجبوری به همه جوابگو باشی. جواب برای چی؟ مگه من چه گناهی کردم؟ یا از قانون سرپیچی کردم؟ چت شده عمو؟ چرا عصبانی میشی؟ وقتی توی یه محل زندگی میکنیم همه از حال هم باخبریم. این فقط برای تو نیست. هر کی اینجا توی این محل جدید میاد ازش پرسجو میکنن. چرا زود جوش میاری آخه؟ صداشون بزن. با خانواده همسر داشتامون کن. وقتی تو گناهی نکردی پس چی رو داری مخفی میکنی؟ جشن ولیمه هم نمیان. نکنه دختره رو فراری دادی. حرف دهنتو بفهم عنایت. عمو اونا رو دعوت کنید. ما رو آشنا کنید و دهن همه رو ببندید. من ولیمه ساده برگزار میکنم. ساده؟ حتی خانواده همسرت هم دعوت نمی کنی؟ اصلا آدرسشو بهمون بده. ما خودمون میریم میبینیم. اصلا شما چی میخواید؟ اول اینو بگید که چی توی ذهنتون میگذره. میخواید بشنوید؟ پس بشنوید. آره خانوادش جوری نیست که من باهاشون در ارتباط باشم. اون از یه خانواده بابرو نیست که برای دخترشون ابراز خوشبختی کنن و نه گذشتش جوریه که اون بتونه همه چی رو تعریف کنه و نه خانواده و نواده با اصالتی داره که من آدرسشون رو بهتون بدم. دیگه چی؟ وای خدا، مامان این یعنی شما کاملا درست حد زدید. اما فیض خودش بهتون گفت؟ معلومه دیگه. من به حرفای مردم اعتماد نمی کنم. چقدرم بیشرمانه همه چی رو گفته. خدایا خجالت نکشیده که تو خونش یه دختر جوون بدون مادر او رفته همچین زنی رو آورده؟ حالا واسه دخترش مگه خواستگار میاد؟ شما دارید به دخترش فکر می کنید. شما باید به فکر همه محل باشید مامان. یه ماهی ممکنه همه دریاچه رو به گند بکشه. حرف زدن یا نصیحت کردن ما هیچ تأثیری رو عمو فیض‌الله نداشت. به نظرم باید از یه روش دیگه این مشکل رو حل کنیم. یعنی میخواید عمو فیض رو تحت فشار بذاری؟ اگه راحت قبول کنه این به نفع خودشه. و الا هر چی سرش بیاد به خاطر اشتباه خودشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید.
حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर